سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. با یه جلسه دیگه از آموزش افتر افکت با شما هستیم. توی این جلسه میخوایم یه مقدار در مورد ابزارها صحبت کنیم. چند دسته‌شون میکنیم، مثلا از اینجا تا ابزار شیپ رو من توضیح میدم. پن یک جلسه، یعنی جلسه بعدش پن رو به صورت عملی کامل توضیح میدیم، چون اینا چیزی ندارن واقعیتش به صورت عملی بخوایم بهتون توضیح بدیم. فقط بعد یک توضیح مختصر. بعدش تکست رو به صورت عملی آموزش میدیم و بقیه ابزارها، اونایی که نیاز به عملی دارن، رو قسمت عملی براشون ضبط میکنیم و از این به بعد یک مقدار آموزش عملی تر میشه. ممنون میشم که این ویدیو رو حتما لایک کنید و اگر به ساخت موشن گرافیک، کار با افتر افکت، جلوه‌های ویژه علاقه دارید، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و قرار آموزش خیلی خفن‌تر روز به روز با هم دیگه داشته باشیم. از مبتدی شروع کردیم تا پیشرفته با هم دیگه میریم. خب بریم سراغ اولین گزینه. اولین گزینه چیزی نیست به جز هوم. اینو که بزنم میاد توی صفحه اصلی، میگه آقا میخوای پروژه جدید ایجاد کنی؟ میگم نه. پس گزینه خاصی نبود، همونطور که گفتم زیاد بحث عملی نداره. گزینه بعدی که به شدت کاربردیه برای ما سلکشن تول هستش. ما این میتونیم هر چیزی رو تو صحنه انتخاب کنیم. من قبلش بیام یه شکل بکشم اینجا. سلکشن تول به من کمک میکنه که این شکل هر چیز دیگه که توی صحنه داشته باشم رو حرکت بدم و پوزیشنش یا هر چیز دیگه ایش رو تغییر بدم برای خودم. میبینید که به راحتی دارم باش کار میکنم. عرض به حضورتون کنم که یه گزینه دیگه اینجا وجود داره به اسم هند تول. اگر من با هند تول کار کنم، مثلا اینجا یه چیزی رو متوجه شاید نشید از این دور. خب فکر کنید این که مثل همون سلکشن توله، ولی اگر زوم اوت کنم میبینید که نخیر. ما اینجا دیگه دست به شکلمون یا شیپمون نمیزنیم، داریم توی صحنه ناوبری میکنیم و حرکت میکنیم. پس این شکل تکون نمیخوره، ما داریم جابجا میشیم و نگاهمون بهش تغییر میکنه. مثلا من اینجام شکل من ثابته و میخوام برم این پوینت بالاشو ببینم، شکل تکون نمیخوره، من فقط دارم تکون میخورم و این رو میبینم. بسیار ابزار کاربردیان، هم سلکشن تول هم هند تول. حتما میانبراش یاد بگیرین، خیلی کاربرد داره. میانبر سلکشن تول وی هستش و میانبر هند تول اچ هستش. اینا بسیار برای شما کاربردیان. گزینه بعدی زوم هستش، یه ابزار به شدت ناکارآمد اینجا. آقا من اینجا مثلا اگه زوم کنم چه کاری خاصی برام انجام داده؟ من با اسکرول موس میتونم این کار رو انجام بدم. دستم رو روی اچ نگه دارم برای مثال. خب نگاه کنید، اچ رو که نگه دارم تبدیل میشه به هند تول. خب بعد هر جا که دلم خواست با اسکرول موس زوم این و زوم اوت کنم. این چه کاریه که اگه مثلا من بخوام بیام اینجا از گزینه زوم تول استفاده کنم، پس اصلا گزینه پیشنهادی نیست و یادش هم نه، اصلا یاد گرفتن نداره در واقع. از همون اسکرول موستون استفاده کنید، از کنترل مثبت و منفی رو کیبورد هم میتونید استفاده کنید، ولی خب همتون موس دارید دیگه و خیلی راحت تره. به هر حال بگذاریم و گزینه‌های بعدی. 3 تا گزینه داریم اینجا که خاموشن. چطوری روشن میشن؟ اینا ابزارهای محیط سه‌بعدی ما هستن. بریم ببینیم چی هن. ما برای اینی که محیط سه‌بعدیمون رو فعال کنیم نیاز نداره یک کار شاخ یا کار عجیب غریبی انجام بدیم. اینجا یک حالت سه‌بعدی اینجا میبینید، یک مکعب سه‌بعدی اینجا میبینید. اگر زیرش روی هر شیپی تیکو بزنید، محیط سه‌بعدی برای اون فعال میشه و همچنین این ابزارها رو که مخصوص محیط سه‌بعدی هستن میبینید که فعال شده. کاربردشون چیه؟ کاربرد این ابزارها هم حرکت دادن اون شکل ماست توی محیط سه‌بعدی. مثلا توی این گزینه اولمون خب نوشته اوربیت اراوند سین، اوربیت اراوند کامرا، اوربیت اراوند کرسر. خب اوربیت کردنش به این شکل حول محور هر کدوم از ایناست، یعنی برای صحنه اوربیت بشه، تو حول محور کامرا یا دوربین اوربیت بشه یا هر جای دیگه‌ای. و این رو خب بعد یک پروژه کامل عملی با هم انجام بدیم، پروژه سه‌بعدی. و توی پروژه سه‌بعدی کاملا اینو متوجه میشید دیگه که دقیقاً داره به چه شکلی تکون میخوره. الان فقط بدونین که ابزار کاربردش اینه، ولی براتون شاید زیاد ملموس نباشه این حرکت. خب الان شما فقط در کل، من هر سه تاشو که انتخاب کنم شما یک حرکت میبینید. پس هر ابزار از این سه تا کلی توضیح میدن، هر سه تاشون همین قابلیت رو دارن، مثلا توی حالتهای مختلف بچرخن یا حرکت کنن. این از اوربیت کردنه. پس اوربیت کردن به این شکله، حالا میخواد رو به بالا باشه یا جهت‌های مختلف، خب یا رو به بغلا باشه، هر جوری که دلتون میخواد میتونید اوربیت کنید مدل سه‌بعدی خودتون رو که داخل صحنه دارید. گزینه بعدی که داریم نوشته پن. گزینه پن برای حرکت دادن به سمت چپ راست بالا پایین، اینجوری برای ما حرکتش میده و این حرکت
بیشتر شبیه حرکت دو بعدی عادی خودمونه، ولی خب توی محیط سه بعدی داره این اتفاق میفته برای اشکال سه بعدی. گزینه بعدی دالی کامرا هستش. خب ببینید دالی کامرا که نه، دالیه در واقع. خب یکی برای کرزر، یکی برای نوشته تووارد کرزر، یکی نوشته تو کرزر، یکی نوشته تو کامرا کو. خب اینو اگر نگاه کنید مثلا من بذارمش مثلا رو هر حالتی فرق نمیکنه. الان بازم همون مسئله‌ایه که بعد شما اینجا دوربین تنظیم کرده باشید، یک شکل کامل سه بعدی داشته باشید که بتونید تغییرات رو متوجه بشید. ولی بدونید که برای شما زوم این و زوم اوت میکنه. میدونید یه جورایی توی بعضی حالت‌ها مثلا شیپ شما رو یا شکل شما رو جلو عقب میکنه، توی بعضی حالت‌ها مثل این مثلا دوربین شما رو عقب جلو میکنه. این مدل‌های مختلفیه که مربوط به این حالت‌های سه بعدی سازی هستش. پس این ابزارها رو ما تا اینجا یاد گرفتیم. گزینه بعدی که ربطی به دیگه محیط سه بعدی نداره، ما برگردیم به همون محیط دو بعدی خودمون و روتیشن تول هستش. بسیار ابزار کاربردیه. قبل از روتیشن تول من باید این رو توضیح بدم. پن بیهایند که ما هیچ وقت به اسم پن بیهایند نمیشناسیمش، به اسم انکر پوینت. میبینید خودش هم تو پرانتز همین نوشته میشه انکر پوینت تول که میانبرش وای هستش یا همون ایگرگ. من اگر بیام اینجا انکر پوینت اون نقطه ثقل ماست. بچه‌هایی که توی آموزش انیمیشن سازی مو کار کردن این ابزار رو به اسمای دیگه میشناسن. خب اینجا نقطه ثقل، شما فارسیشو بدونید نقطه ثقل، ولی اینجا بدون انکر پوینت و توی هر نرم افزاری یک اسم داره و شما بهتره بدونید به عنوان یک کسی که الان داریم فارسی حرف میزنیم نقطه ثقله. این نقطه ثقل رو هر کجا که بذاری میشه نقطه ثقل شکل شما. این برای هر شکلی جداست، یعنی من 3 تا شکل داشته باشم هر کدومش نقطه ثقل خودشو داره. من میام اینجا اینو میذارم اینجا. چرا گفتم روتیشن رو بعدش آموزش میدم؟ الان نقطه ثقل من اگر بذارم اینجا، برم روتیشن رو بزنم و بچرخونمش، حول اون محور، حول اون نقطه ثقل من تغییر شکل پیدا میکنه. میبینید؟ به همین سادگی. اگر من ابزار سلکشن تولم رو بیارم و شکلم رو کوچیک کنم، ببینید سلکشن تول برای بزرگ کوچیک کردنم کاربرد داره. این کاربردش رو هم بدونید. هر کدوم از قسمت ها رو میتونید بگیرید و جابجا کنید. حول اون محور همه این کارا اتفاق میفته. گذاشتم که اول انکر پوینت رو بگم و بعد بیام در مورد بزرگ کوچیک کردن بگم. حالا اگر انکر پوینت رو من بیارم بذارم وسطش اینجا، همه این هم روتیشن بذارید، هم روتیشن، هم سلکشن تول، نگاه کنید بر اساس اون محوریت. خیلی این نکته مهمیه و قرار خیلی باش کار کنیم در آینده و پلاگینی داره که بعد نصبش کنیم به اسم موشن تو و توی جلسات آینده اون پلاگین رو با هم دیگه نصب می‌کنیم. روش نصب کردن پلاگین هم بهتون میگیم، حالا اسکریپت ها و پلاگین ها هر کدومش، البته موشن تو یک اسکریپت در واقع، و اینا رو بهتون آموزش میدیم. و مثلا من الان میخوام این انکر پوینت هم رو بیارم وسط و مرکز، شاید خب درست به صورت چشمی نتونم این کار رو انجام بدم، ولی اگر پلاگینش باشه یا اسکریپتش باشه اون کار رو برای من با یک کلیک انجام میده و خیلی کاربردهای دیگه هم داره که حالا من به خاطر این تو این جلسه نمیگمشون. کاربردهای اضافه تر از این داره. این یکی از کاربرداشه موشن تو. و انکر پوینت هم که کامل خودتون فهمیدین چیه. اسنپینگشو مثلا اگه روشن کنم، خب ببینید اسنپ میشه خب به وسط یا هر جای دیگه. خب این یه کاربردیه ولی خب بازم معطلی داره. اون اسکریپت خیلی این کارو برای شما راحت‌تر میکنه. من اسنپینگشو نمیخوام. گزینه بعدی شیپ ها هستن. خب ببینید رکتانگل تول، راندد رکتانگل تول، الیپس تول، پلاگان تول، استار تول. کسایی که توی آموزش انیمیشن سازی توی نرم افزار موهو یا چیزای دیگه که آموزش دادیم دیده باشن، مثلا ما اینجا الیپس داریم، به این دایره میگن الیپس، اونجا میگن اووال. خب اسمای مختلفی وجود داره و شما اصلا دقتی به اسما نکنید. شما برای خودتون تو ذهن خودتون فارسیشو بدونید دیگه. این دایره است برای ما. این مربع لب گرده، لب نرمه، اسموت لبش. خب اینجا رکتانگل یا یک مستطیل یا مربع ساده است، لبش تیزه. خب و همه اینا قابلیت شخصی سازی شدن دارن. من مثلا اینجا میتونم یک همچین شکلی بسازم. الان شکل نساختم، در واقع الان من دارم روی یک شکل دیگه یک شکل میسازم. اگر کلیک روی این باشه این اتفاق میفته، ولی اگر بیرون از صفحه کلیک کنم یک شکل جدید برای من میسازه همونطور که میبینید. و این شکل‌ها مدل‌های مختلفی دارن و چیز دیگه که باید در موردش یاد بگیریم اینه که من الان یک شکل رو رسم کردم اینجا و میخوام مدیریتش کنم.
اولا که اسنپینگ رو که روشن کنم، خب مثلا یه اسنپ کردنی رو داره مثلا به لبه ها و این چیزا. خب میبینید الان موسم رو که تکون بدم این لبه ها رو برای من تشخیص میده، ولی من کاری به اسنپینگ ندارم و میخوام شکلم رو مدیریت کنم. فیل رو که میخوام بزنم، فیل به من رنگ میده. فیل توی اکثر نرم افزارها یه کار انجام میده، چه توی الستریتور، چه توی موهو، چه داخل افتر افکت، چه توی فتوشاپ. فیل برای رنگ کردنه، رنگ درونی، رنگ داخلی. من فیل رو که بزنم میتونم هر تغییر رنگی اینجا اعمال کنم به همین سادگی. خب و اوکی رو بزنم. بعدش گزینه بعدی استروک هستش، میتونیم از اینجا کلیک کنیم رنگ بدیم. من میگم رنگ قرمز رو به استروک من بده. اوکی، الان یک استروک قرمز داره که شما نمیبینید به این دلیل که استروکش کمه. من اگر بزرگش کنم استروک رو شما میبینید، اون برای تغییر سایز استروک هستش، ضخامتش رو کم و یا زیاد میکنه. و مسئله دیگه که وجود داره، شاید شما یک شکلی رو داشته باشید که از قبل وارد نرم افزار شده، یک پروژه آماده‌ای داشته باشید و حالا نمیخواید نه استروک داشته باشه نه فیل داشته باشه. اگر کلیک کنید که اینجا نمیتونید، کاری از دستتون برنمیاد. دقت کنید دیگه روی این قسمت رنگی کلیک نکنید. مثلا من روی فیل که کلیک کنم اینجا میتونم بگم حالت‌های مختلف فیل رو داشته باشم. اینجا گرادینت ها رو داشته باشم یا اینجا حالت طبیعی سالید کالر رو داشته باشم، اپاسیتی رو کم یا زیاد کنم، حالت نورمال باشه، دارکن باشه، مالتیپلای باشه، یا حالت‌های مختلفی داشته باشه. یا اولا که این پریویوشو خاموش روشن کنم. مثلا اگه پریویو رو خاموش کنم هر چقدرم تغییر بدم چیزی اونجا متوجه نمیشم، ولی پریویو روشن باشه تغییراتم رو اونجا میتونم ببینم همزمان به صورت لایو. و در نهایت هم نمیخوامش رنگ داشته باشه، این رو میزنم، نون رو میزنم و اون فیل رو ازش میگیرم. همچنین برای استروک هم همین گزینه‌ها وجود داره. من این رو بزنم اون استروک رو هم ازش میگیره. خب ولی اگر رو خودشون کلیک کنم دوباره میتونم برشون گردونم. پس برای تنظیم کردن بهتر و پاک کردن رنگ میتونید از این خود رو کلیک کردن رو خودشون استفاده کنید. ابزارهای دیگه مثل پنتول، ابزار تکست که حالا مدل‌های مختلفی داره، اینا رو توی جلسات بعدی به صورت جداگانه آموزش میدم، چون هر کدومش رو باید به صورت کامل یک جلسه براش وقت بذاریم و آموزش بدیم. اگه از آموزش خوشتون اومده حتما دوستان ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. خواهش میکنم ویدیوها رو تا آخر نگاه کنید، چون نکاتی میگیم که بعداً خیلی از عزیزان میان و مجددا سوال میکنن در موردش و بارها نگاه کردیم چیزایی بوده که ما قبلا توی ویدیوها گفتیم. ممنون که تا اینجای ویدیو ما همراه بودید. خدا نگهدار.